تو این ویدیو بچه‌ها قراره یاد بگیریم چجوری از پیج ها برای انیمیشن کردن نمودارامون استفاده بکنیم. یکی از قابلیت‌های خوبی که تابلو داره اینه که شما میتونید انیمیشن رو هم به ویژوالاتون اضافه بکنید و مثلا یک روند، یک گزارشی رو میخواید ایجاد بکنید که به صورت اتوماتیک یک روند رو براتون نمایش بده به صورت اتوماتیک. حالا این نمایش دادن با انیمیشنه بهتون کمک میکنه که بتونید دقیق تر روند رو به کاربر نمایش بدی و به مدیر نمایش بدی که مدیر میتونه راحت این روند رو درک بکنه. برای بخش اولی که ما میخوایم کار بکنیم روی یک لاین چارت میخوایم بریم جلو و یک روندی رو توی ماه‌های مختلف به صورت تجمیعی برای ما نمایش بده به صورت انیمیشن. بریم توی نرم افزار ببینیم چجوری میتونیم از اون قابلیت پیج استفاده بکنیم برای درک بهتر روند فروشمون. طبق معمول من میام چیکار میکنم؟ چون حرف از روند میفته، ما اوردر دیت رو روی کالم و سیلز رو روی روز قرار میده. خب یک روند لاین چارت خودش قرار میده، چون وقتی بچه ها حرف از روند میشه ما حتما باید یک دیتی داشته باشیم که این رونده رو بتونه نمایش بده. وقتی رو خود اوردر دیت کلیک راست میکنیم ما دو تا تاریخ اینجا داریم میبینیم و یک تاریخ به صورت پیوسته و یک تاریخ به صورت گسسته هست. ما میریم روی تاریخ‌های دوم که به صورت پیوسته است. یعنی چی؟ یعنی فروش ماه قبل رو ماه بعدی رو به همدیگه میچسبونه. حالا نگاه کنید، اگر من بیام اینجا از این به علاوه استفاده کنم میره توی کوارتر و یه به علاوه دیگه بزنم میره تو مانس. کوارتر رو میتونم بندازم بیرون، یعنی از یر بره توی مانس. نگاه کنید هر کدوم از این خطایی که جدا شده رو خود تابلو بهش میگه پن و هر کدوم از این ماها رو به صورت جداگونه بهش میگه سل و کل این شیت به صورت کامل رو بهش میگه تیبل. تو ویدیو قبلی در موردش یه مقداری صحبت کردیم، اما اینجا خیلی راحت‌تر میشه این موضوع رو درکش کرد. خب من میام چیکار میکنم؟ مانس رو هم بیرون میندازم و کلیک راست میکنم، میام اینجا و از گزینه مانس استفاده میکنم. خب من روند رو ایجاد کردم. برای اینکه بخوایم انیمیشن رو این داشته باشیم باید یه کاری رو اول انجام بدیم. دوباره من اوردر دیت رو سلکت میکنم و روی پیج قرار میدم. اگر دقت بکنید یه باکس این بغل باز میشه، من میارمش زیر مارکس که بتونید بهتر ببینید. سالهای مختلفه که روش کلیک میکنید داره بهتون توی ماها و تو سالهای مختلف داره نمایش میده که حالت انیمیشنی وقتی ایجاد میکنی خودش به صورت کامل این روندا رو براتون قرار میده. اما خب ما نیازمون اینه که بیایم کتگوری ها رو توی ماها ببینیم با یک انیمیشن خاص و این روند رو به صورت ماهای تجمیعی یک ماه اون کتگوری های من رو توش نمایش بده. خب میایم چیکار میکنیم؟ گزینه بعدی کتگوری رو توی کالر قرار میدیم. درست شد؟ و میایم از تب مارکس حالت اتوماتیک رو میذاریم رو حالت سیرکل. درست شد؟ نگاه کنید چون الان توی پیج من داریم در مورد سال صحبت میکنیم، خب اعداد رو داره اون نقاط رو بر اساس اون سالها به صورت تجمیعی توی ما نمایش میده. ما میایم چیکار میکنیم؟ دوباره کلیک راست میکنیم میریم تو آپشنش و میذاریم روی مانس پیوسته. 3 تا نقطه به ما میده. من فروشم هم روی سایز قرار میدم و سایز رو بزرگتر میکنم، یعنی هرچی فروش من بیشتر سایز من بزرگتر. حالا بریم با همدیگه تستش کنیم.
میبینید داره نقاط رو کوچیک بزرگ میکنه به صورت تجمیعی. فروشم رو توی سالها و ماهای مختلف توی سال داره نمایش میده. اوکی، خب ما استوب میکنیم. اما من نیاز دارم بعد از اینکه این دایره ها شکل گرفت بیاد یک خط روند رو هم برای من بندازه که کاربرم بتونه روند رو هم تشخیص بده. خب اینجا تو بخشی که پیج میندازید یک آپشنی براتون باز میشه که توی شو هیستوریش اول از این تیکش رو میزنید، دوم از این میایید اینجا و گزینه های مختلفی وجود داره، از جمله سلکت، منوال، هایلایت. اینا رو که در موردش ویدیو قبل صحبت کردیم و طولش رو هم اینجا میتونید مشخص کنید. ولی تو بخش شو من میام از حالت بوس استفاده میکنم. بریم با هم دیگه تست کنیم ببینیم چه شکلی میشه. هنوز برای من خطه رو ننداخته، پس میام یه استاپ میکنم، دوباره میام اینجا و از گزینه آل استفاده میکنم. ببینید وقتی سلکت باشه خط نمیندازه، هایلایت هم باشه که وقتی جای سلکت میکنید هایلایت میکنید این ور هایلایت رو بهتون نمایش میده. اما چیزی که واسه من مهمه اینه که این خطه رو بندازه که این خطه رو برای من انداخت. حالا خود ماکس فرمت داره که فرمتاش هم میتونه مشخص بکنید که ما کاری باهاش نداریم. من برمیگردم روی جنیری 2021 و میگم برای من حالت انیمیشنی رو بگیر. الان خب داره هم روند رو میندازه نسبت به اون خط و اون رنگ لجنتی که داره و هم داره واسه من سایزا رو کاملا پیاده سازی میکنه. قدم بعدی، هنوز این انیمیشن اون حالتی که من میخوام نیست. تشریف میبرید از تب فرمت، گزینه انیمیشن رو کلیک میکنید و اینجا توی استایل و دیوریشنش میتونید تنظیمات خودتون انجام بدید. خب من میذارم رو حالت very slow. درسته؟ بریم یه بار دیگه تست بکنیم. الان باید یه مقداری نرمتر بشه. کاملا درسته و داره برای من کامل این موضوع رو نمایش میده. خودش 3 تا حالت داره که میتونید این سرعتش رو بیشتر بکنید. هم از اینجا تو بخش انیمیشن هم سرعت نمودارا رو میتونید بیشتر کنید. 1 خط، 2 خط و 3 خط نسبت به سرعتش هست دیگه. خب 1 خط رو وقتی من بذارم دیگه خیلی آروم جابجا میشه و شاید اون کندیه یه ذره اذیتتون بکنه، ولی حالت 3 خطش گزینه جذابیه. هیستوری رو باز میکنیم، میتونیم حالت منوالش بکنیم، دستی بخوایم این کار رو انجام بدیم. حالت هایلایتش میتونیم بکنیم که بگیم خب حالت هایلایت رو بگیر، مثلا روی فرنیچر نگاه کنید، فقط فرنیچر رو حالت هایلایت براتون نگه میداره، بقیه رو نگه نمیداره. پس اینجا میتونید یه ذره فوکوس بیشتری روی این موضوع داشته باشید کدوم یکی از این کاتگوری‌ها براتون حائز اهمیت تره و میتونید روش قشنگ کامل این موضوع رو پیاده سازی بکنید. ولی خب از حالت هایلایت خارجش بکنید دیگه اون خطا رو نمایش نمیده. وقتی آل میذاری هر 3 تا رو به صورت کامل براتون نمایش میده. تو شبکه‌های اجتماعی دیدید که مثلا میان میزان استفاده از زبانهای برنامه نویسی و توی سالهای مختلف هی بالا پایین میشه میزانش و نمایش میده. حالا چون من دیتای اونجوری ندارم با اون شرایط شاید نتونم این رو بهتون رو نمایش بدم، ولی قطعا اون مواردی که دارید به صورت انیمیشن میبینید همه تو مبحث پیج پیاده سازی میشه و شما میتونید استفاده بکنید. اینم از مبحث پیجمون. توی ویدیو بعدی میخوایم در مورد خود تاریخ‌ها صحبت کنیم و ببینیم تاریخ‌ها چه تاریخ‌هایی میتونیم بذاریم، چجوری میتونیم از این تاریخ‌ها استفاده بکنیم و اینکه یک تاریخ فارسی هم بیاریم ببینیم تاریخ‌های فارسی رو واسه ما ساپورت میکنه یا نه. اگر این ویدیو برات کارآمد بود ممنون میشم لایک، کامنت و سابسکرایب رو فراموش نکن.